حجت الاسلام و المسلمین مهدی دانشمند به صحابی جلیل القدر سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه. اون بی ادب، بی تربیت، بی بوته، بی ریشه پدر عمر سعد بود. اون بی ادب، بی تربیت، بی بوته، بی ریشه پدر عمر سعد بود. اون بی ادب، بی تربیت، بی بوته، بی ریشه پدر عمر سعد بود. متاسفانه از اصول و ارکان اساسی مذهب مدعیان کاذب پیروی از اسلام ناب و اهل بیت پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم این است که وجهه صحابی جانباز و پیشتاز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که الله متعال اسلام را به وسیله آنها نصرت و پیروز کرد را خراب کنند و چهره آنها را مخدوش نمایند. امروز شاید بسیاری از مسلمانان از بس دروغ‌های این دشمنان اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را شنیده‌اند باور کردند که مثلا حضرت سعد بن ابی وقاص که یکی از 10 نفری است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ایشان مژده بهشت داده‌اند شخصیتی منفی بوده است، در حالی که حضرت سعد رضی الله عنه یکی از پیشتازان و سبقت گیرندگان به اسلام بودند و الله متعال پیشتازان اسلام را این گونه وصف فرموده است: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله از پیشگامان نخستین مهاجران و انصار و کسانی که به نیکی از آنان پیروی نمودند راضی است و آنان نیز از الله خوشنودند و الله برایشان باغ‌های آماده کرده که از زیر درختان آن جویبارها روان است و جاودانه در آن میمانند. این است رستگاری بزرگ. شخصیت واقعی سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه. از افتخارات سعد بن ابی وقاص رضی الله عنه این است که رسول گرامی صلی الله علیه و آله و سلم تیردان خویش را تکانی دادند و به دست سعد بن ابی وقاص دادند و فرمودند: یا سعد ارم فداک ابی و امی، ای سعد تیر بینداز پدر و مادرم فدای تو باد. چه افتخاری بزرگتر و چه مدالی ارزشمندتر از این که پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم جمله فداک ابی و امی یعنی پدر و مادرم فدایت باد را جز برای سعد بن ابی وقاص برای هیچ کس دیگری به کار نبردند. حضرت این جمله را در غزوه احد هنگامی فرمودند که سعد در دفاع از حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم به طرف مشرکین تیر می‌انداخت. پس از آن که سعد این جمله را از آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم شنید، محبت آن حضرت روز به روز در قلب او در حال افزایش بود. هر لحظه آرزو میکرد که جانش را فدای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نماید و تمام صحابه آن حضرت این گونه بودند. بنابراین پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم حضرت سعد رضی الله عنه را به علت اینکه از پیشگامان نخستین اسلام و از مجاهدان جان بر کف آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم بود بسیار دوست می داشتند. حال اگر منافقی آمد و به چنین شخصیتی اهانت کرد مگر غیر از این است که به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اهانت کرده و آیات قرآن کریم را تکذیب کرده است؟